سلام به همه دوستای عزیزم، به صفحه قلمدان خوش اومدین. امیر حسینم با یه ویدیوی دیگه و امروز براتون از یه برندی که تا حالا صحبت نکردم صحبت میکنم. یکی از برندهای کمابیش جدید حداقل توی بازار کشور خودمون هست و عرضم به خدمت شما که ساخت آلمان هست و مال اونجاست به اسم آنلاین. عرض به خدمت شما که این قلمی که من اینجا دارم، البته خب چند سال پیش خریدمش، با همین جعبه میاد اینطوری. دونه این جعبه این چیز سفید، کاور در واقع مقوایی سفید رنگ هم داشت، کار نداریم که روش چیز خاصی هم نوشته نشده، همین که اسم برند ببخشید نوشته شده و نوک فاینو. ارزم به خدمت شما که اسم مدلش که ویژن نیچر روزوود هست. حالا نشونتون میدم. قلم قشنگیه، جعبهش جعبه چیز خاصی نیست، یه جعبه معمولیه و عرض به خدمت شما که باز میکنی توش یه خورده مخملی و قشنگه، جزو جعبه‌هایی که توش مخصوصا این مخملی توش خیلی قشنگه. یه کارت چیه، یه کارت گارانتی هیچی داره و خود قلم. عرضم به خدمت شما که اندازه کمابیش متوسطی داره این قلم. آره میتونم بهش بگم متوسط، و وزن متوسط و به اندازه ای هم داره. اولین حسی که شما بهتون دست میده وقتی این قلم رو توی دست میگیرید در واقع این هست. بعد عرضم به خدمت شما که بدنش طرح چوب نیست، مطمئنن طرح چوبه، ولی عرضم به خدمت شما که در لمس دوست داشتنی و خوبه. دربش هم مشخصه که خب به هر حال انگار حالت براش خورده است. میبینین یه مشکی براش خورده ایه این بالاخره این رنگ و این لاک روش، که اینم توی لمس حس خوبی داره. شکل کلیپش هم که خب دارید میبینید با علامت آنلاین، یه کلیپ کاملا فنری و کارآمد و خوبیه. عرضم به خدمت شما که دربش با کلیک باز و بست میشه. کلیکش هم کلیپ قابل قبولیه، خیلی فوق‌العاده نیست اما خوب و قابل قبوله. عرض به خدمتتون که باز مکانیزم پر شدنش هم که از طریق کانورتر هستش یا از طریق فشنگی‌های در واقع فکر میکنم تیپ پلیکانی بهش میخوره. آره من دقیق الان یادم نیست ولی آره پلیکانی بهش میخوره، پارکری نمیخوره بهش. این قسمت بدنه رو میبینید که چقدر ضخیم و فلزی و بزرگه و فلز رو فلز جفت میشه و خیلی محکم و جوندار هست. عرض به خدمت شما که این قسمت سکشن دست گرفتنش هم که کم کم میبینید از قطرش کم میشه، اندازه خوب و مناسبی داره و توی دست عرض به خدمتتون که بالانس خوبی داره و قلم خوش دستیه. دربش خیلی پرفکت پشتش جفت میشه، ببینید یه بار دیگه خیلی عالی پشتش جفت میشه و جزو قلم هایی که من از استفاده کردن با حالت درب سوار شده در پشت قلم بسیار لذت میبرم. با این قلم درش خیلی سنگین نیست، خیلی بالانس قلم رو به هم نمیریزه. اما راجع به نوکش رو یه نگاهی بکنیم با هم دیگه. یه نوک نامبر 5 استیل خشک و همونجور که میبینید روش جرمنی هک شده، ساخت آلمان هست و عرضم به خدمت شما که قطر نوشتار این نوک هم میبینید نازکه، یعنی فاین. این هم که خب یه فید در واقع معمولی عرض به خدمت شما که پلاستیکی هست. شکل و شمایل این نوک و این فید منو یاد نوک‌های جوو یا یوو میندازه که اونها میدونید آلمانیه. من قبلا راجع به این نوک‌های مقداری باهاتون صحبت کردم. من حدس میزنم که این هم مال یوو باشه. کار نداریم، به هر حال کار خودش خوب انجام میده. نوکش مثل نوک‌های خیلی از قلم‌های دیگه به همین اینطوری در میاد. الان من بعد یه چیزی بزنم رو دستم تا بتونم درش بیارم. هیچ آبرو ما رو برد. خلاصه اینطوری در میاد، کار نداریم، بدش کن. و چیزش هم میگفتم این که آره یه نوک نامبر 5 هست دیگه، خیلی بزرگ نیست به نظر من. به نسبت بدنه یه خورده این نوک کوچیکه، نامبر 6 روش میذاش خیلی عالی میشد. خب عرضم به حضور شما که اینو یه مقایسه‌ای بزنیم با هم دیگه خیلی سریع. اندازش رو به نسبت عرضم به حضورتون که پارکر جاتر قدیم، طرح قدیم رو نگاه کنید و اینم که قلم پارکر آی ام. اینجا من دارم نشونتون میدم. میبینید تقریبا یه قلم تقریبا اندازه متوسطیه، همونجوری که بهتون گفتم. اینم من اینجا جاتر طرح جدیدم دارم. این جاتر طرح جدیدم اگر نگاه ها بکنین آره تقریبا از جاتر طرح جدید بزرگتر.
ابعاد قلم رو هم که براتون نوشتم دیگه، با درب بسته هولوهوش 138 میلیمتره دیگه. تقریبا میدونیم دیگه که 135 تا 140 میلیمتر با درب بسته یه قلم متوسط سایزی محسوب میشه. خب میخوام یه خورده اینو براتون تستش کنم. البته قلم قدیمی من زیاد باش نوشتم، ولی خب به هر حال اینجا یه بار دیگه جوهرش میکنم با شما و با هم دیگه مینویسیم، ببینیم که چطوری مینویسه. خیلی خب برگشتم ببینیم که این قلم بخشید آنلاین ما، آنلاین عرضم به خدمت شما که اسم مدلش هم ویژن نیچر روزوود هست. روزوود دیگه. نوکش هم که گفتیم یک نوک استیل خشک، استیل فاینه. فاینش یه فاین اوکیه. فاینش به نظر من تو مایه های فاین پارکره از لحاظ قدر پهنای نوشتار عرض میکنم. جوهر خوش رنگیه نه؟ این جوهری که یه مقداری به آبی بنفشه یه خورده. جوهر پلیکان ایدرشتاین سفیر هستش. این جوهر بدی نیستش. در مورد نوک بخوام بهتون بگم، نوک هیچ چیز خاصی نیست. نوک این قلم اصلا چیز خاصی نیست. یعنی شما بگید مثلا وای این چه نوک فوق العاده ای داره، نه. لاین وریشن نداره طبیعتا. یه قلم خشکیه، نوک خشکیه و عرضم به خدمت شما که نرمیش در حد متوسطه. یه مقداری بالاخره شما فیدبک رو کاغذ اصطلاحاً احساس میکنی و اینکه رو کاغذ بهتر، رو کاغذ 100 گرمی آوردم بنویسم ببینم چه حس دیگه ای میده بهمون یا نه. گفتیم که آنلاین مدل ویژن نیچر آنلاین مدل ویژن نیچر هستش. و نوکش هم که گفتیم یک نوک فاینیه. آره خلاصه اینو داشتم میگفتم، خیلی این نوک چیز خاصی نیست. خیلی قلمش هم واقعیت قشنگه، تو دست حس خوبی داره. عرضم به خدمت شما که بالانس خوبی داره، همه اینا درست. ولی وقتی شما در کنار قیمت این قلم نگاه میکنی به این نتیجه میرسی که نه خب خداییش واقعا چیز خاصی هم نیست. قیمت این قلم تقریبا 40 یورو هست. تقریبا 40 یوروه و واقعا وقتی من پیش خودم فکر میکنم که 2 برابر قیمت مثلا پایلوت متروپولیتان هست، خودم میگم خب بابا نه، معلومه که نه، نوک اون قلم خب به مراتب از این قلم بهتره. حالا بدنه این قشنگتر از اونه درسته، ولی به هر حال بالاخره نه اینقدری که 2 برابر قیمت بیارزه. حالا حداقل نظر شخصی من هست. اینی که من توصیه نمی کنم این قلم رو حتما به این قیمت. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو. ببخشید من دستم خورد به دوربین یه خورده حرکت کرد. اگر دوست داشتید حتما صفحه من رو معرفی بکنید. تشکر میکنم ازتون از اینکه با من همراه بودین و براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. لذت نوشتن با یک قلم خوب رو حتما به خودتون و عزیزانتون هدیه بکنید. مراقب خودتون و دور و بریاتون هم باشید. فعلا خداحافظ.